یکی از فیلم هایی که در جشنواره به نمایش در اومد خداحافظی طولانی هست، آخرین اثر آقای فرزاد مؤتمن، که امشب آقای فرزاد مؤتمن به همراه آقای علی حضرتی تهیه کننده فیلم مهمان هفت هستن. آقای مؤتمن سلام، شب شما بخیر. و آقای حضرتی خوب هستین؟ شب شما بخیر. من هم سلام میکنم به شما و بینندگان برنامه هفت که تا این وقت شب بیدار موندن تا تحولات جشنواره امسال رو دنبال بکنم. متشکرم، خسته نباشید، صداتون گرفته است آقای مهتمی. یکم بیمارم، سرما خوردید؟ بله. خستگی کارا، سرما خوردگی. آقای حضرتی خوبی؟ این شب شما بخیر، خوش آمدید. سلام عرض میکنم خدمت بینندگان عزیز که تا این وقت شب پیگیر اخبار سینمایی بودن. خیلی خوب. آقای مهتمی، تهیه کننده جوان رو جذب خودتون کردیم برای کار، درسته؟ به هر حال جوان ها دارن میان تو عرصه های مختلف، حتی تهیه کنندگی، تهیه کنندگی داره. فیلم نسلی جدیدی از فیلم سازها داره میاد، ما کاراشون رو در دو سه سال اخیر داریم توی جشنواره میبینیم، بعضی هاشون هم بسیار امیدوار کنندن. و تو زمینه تهیه کنندگی اتفاقا کم داریم جوان و خیلی خوب دارن میان دیگه. درست. خیلی با آقای مؤتمن چطوری؟ شما به عنوان تهیه کننده جوان با یک کارگردان قدیمی که به هر حال با سابقه. خب طبیعتا آرزو هر جوانی هستش که با کسی مثل فرزاد مؤتمن کار بکنه، و خب شناختش هم از شناخت ما هم از در واقع فیلم های درخشان خود فرزاد بوده دیگه طبیعتا. خب سر کار با هم چطور؟ با هم ارتباطتون، تفاهمتون، یه مدت با هم آشنا بشیم بدونیم چجوری با هم کار کردیم. فیلمو ساختیم. فیلمو ساختیم. خیلی خوبه، خیلی خوب. امروز فیلمو نمایش دادن، دیدین، شما هم حضور داشتید تو مراسم فرش به اصطلاح رونمایی فیلم و تو جلسه پرسش و پاسخ. احساسات چطور بود آقای مؤتمن؟ ما یه جلسه مطبوعاتی بعدش داشتیم که به نظر جلسه خوبی اومد. حسای بچه های رسانه چطور بود در مورد فیلم؟ به نظر اومد که بعدشون نمیاد از این فیلم. البته من نباید چیزی بگم، واقعا خود بچه های رسانه باید بیان و نظرشون رو بگن، ولی من به نظرم اومد که معمولا اهالی رسانه تا اونجا که خبر دارم آثار شما رو دوست دارن. ما معمولا میخوایم نقد کنیم. نقدای وقتا هم خیلی تند بودن نسبت به بعضی از فیلم های من. دو تیف فیلم سازید، یه فیلم هایی میسازید مثل شبهای روشن که خب یه فضای خاص داره، یه فیلم های دیگه مثل پوپک و اینا خیلی متفاوته. الان این تو کدام ژانر؟ خداحافظی طولانی در عین این که یک فیلمیه که من با دلم ساختمش، دوستش داشتم، به دلایل مختلف انگیزه داشتم برای ساختنش. درست. در این حال فیلمیه که فکر میکنم نسبت به اون دسته از فیلمای دیگه هم که بازم دوستشون داشتم و وجوه تجربی داشت، نسبت به اونا مخاطب بیشتری رو به خودش جذب میکنه، یعنی بیشتر فیلم مخاطب عام تره نسبت به فیلمای دیگه. و خودم فکر میکنم بین اون فیلم ها و اون فیلماتون وسط قرار یه چیزی در اون میان هست. مثلا سعید آقاخانی رو آوردین، قصه‌اش اصلا یه داستان یه مقدار راحت‌تر و روان‌تر داره پذیرفتنش برای تماشاگره. بله، عامه تماشاگر خوبه. پیچیده‌ای نیست، به قصه عشقیه و امیدوارم که مردم دوستش داشته باشن. داستانی که نمی‌خوام لو بدیم، اما فضای کارگری یه مقدار حاشیه شهر هومه. بله. شهر چطور شد رفتین سراغ اینجور مزامین؟ آقای عبداللهی اینجور نوشته بود، ولی واقعیتشو بخواید من خیلی دوست داشتم که همیشه دوست داشتم که در یه فضای صنعتی و کارگری فیلم بسازم. متاسفانه در دوست داشتین؟ برای اینکه این خیلی برای تو به عنوان یه فیلمساز جذابه که توی اقشار مختلف جامعه کار کنی. یکی از محدودیت‌های سینمای ما اینه که تقریبا بیشتر فیلم های ما، 90% فیلم های ما در تهران و از چهارراه پارکوی به بالا دارن اتفاق میافتن. احتمالا اونم تو آپارتمان. و بله، احتمالا مسئله تجاریه، بیشتر انگیزه های تجاریه که باعث میشه تهیه کننده های ما به طرف فیلم های اینجوری برن. شما الان چند تا فیلم یادتون میاد که راجع به طبقه کارگر ساخته شده باشه؟ توی خیلی کم، خیلی کم. بله. ما تو چند تا فیلم کارخونه میبینیم؟ بله. واقعا نمیبینیم. و من سالهاست که منتظر این بودم که یه فیلم نامه به من بدن که توی کارخونه بگذره یا کاراکترش کارگر باشه. و وقتی این فیلم نامه رو آقای حضرتی و دوستانشون به من پیشنهاد کردن و من خوندم، اولین چیزی که جذبم کرد همین بود که فیلم کارگریه
نکته دومی بود که عشقی بود و از شب‌های روشن به این طرف باز من فرصتی برام پیش نیومد که یه فیلم عاشقانه بسازم. درسته. فیلم عشقی ساختن با در واقع کاراکترهایی از طبقه کارگر به یه لحاظ سخت میشه. ببینید وقتی شب‌های روشن رو می‌سازید کاراکتر شما استاد دانشگاه ادبیاته. بله. اون دختری هم که در مرکز داستانه زنی است جوان تحصیل کرده اهل شعر و رمان با سواد دانش. بله. اهل ادبیاته. اینها دامنه کلماتشون وسیعه، اینا به راحتی خودشونو بیان میکنن. ولی شما وقتی یک فیلم عاشقانه رو با یک مرد کارگر و یک زن کارگر دارید کار میکنید، اینها دامنه کلماتشون وسیع نیست. واسه همین سعید آقاخانی لحظاتی با سکوت خودش خیلی حرف رو داره. اصلا میکنه. واسه همین فیلم کم دیالوگه، بیشتر فیلم اتمسفره. بله. و این خیلی برای من جذاب بود که بتونیم حالا با این قش که کمتر حرف میزنه، خودشو خیلی نمیتونه بیان کنه و اگر هم مثل کاراکترهای شب‌های روشن به چیزی مثل مشاعره میخواد برسه، پشت وانت خون، چیزی پشت وانت خونده رو خوندن و با هم دیگه رد و بدل میکنن، یک فیلم عشقی با اینها بسازه. خب خدا رو شکر، خدا کنه فیلم موفقی باشه. به قول شما تو این مسیر جدیدی که هم قشر کارگر و هم یه ریتم عاشقانه داره بتونه موفقیت رو به دست بیاره. شما فرمودید آقای حضرتی پیشنهاد کردن، شما پیشنهاد داشتین، چطور شد حالا شما این پیشنهاد کردین؟ آره، یک سال و نیم پیش با اصغر عبداللهی ما یک جلسه داشتیم که چند تا فیلمنامه خونده شد. همون موقع این فیلمنامه البته اسمش یه چیز دیگه بود، فضاش و حس و حالش و کاراکتراش خیلی جذبم کرد. درست. تصمیم گرفتم که اینو بسازم با یک گروه دیگه که به یک سری دلایلی مقدور نبود و نشد، که بعد از یک سال و نیم همش تو ذهنم بود که این کار بعد ساخته شه. با دوستان مختلف مشورت کردیم، گزینه اول من هم فرزاد مطمئن بود و خب با یک حالت جاه طلبی همون گزینه اول رو انتخاب کردیم و قطعیش کردیم و رفتیم و ساختیم دیگه. خب خیلی خوب، من سابقه فعالیت شما رو ندارم، اولین کار تهیه کنندگی توی سینما فیلم بلند. بله، من 6 تا تئاتر تهیه کردم و یک فیلم کوتاه. تئاتر هم الان تهیه کننده داره برای خودشون، شاید اندازش کمتر از تعداد انگشت یه دست باشه واقعا، ولی الان اولین فیلم بلند سینمایی رو تهیه کردید. خب تو جشنواره یه دونه مراحل تولید چگونه بود؟ راحت بودین؟ خب خیلی خوب بود. ما یک تیم خیلی حرفه‌ای و قوی داشتیم خدا رو شکر و با تجربه. بعد میثم کاهد مدیر تولیدمون بود که خیلی کمک کرد تو ساخت این پروژه. دوستان دیگه، خود فرزاد مطمئن که ما خیالمون راحت بود از بابت دیگه مدیریت و اینکه نتیجه کار بهش بهترین شکل پیش بره. درست. خیالمون راحت بود با حضور کسی مثل فرزاد مطمئن. خب تجربه خیلی خوبی بود. خیلی خوب، خیلی عالی. حدوداً چند روز طول کشید؟ فکر میکنم حدود کمتر از 50 روز فیلم برداری. 50 روز. بعد سرمایه‌گذاری شخصی بوده یا حمایت‌های دولتی هم داشت؟ نه، حمایت دولتی نبوده. یعنی با سرمایه‌گذاری مستقل تهیه شده. کاملاً یه فیلم مستقله. واقعاً یه چه کاملاً فیلم مستقله. یعنی من اینجا میتونم قسم بخورم که ریالی از هیچ نهاد دولتی این فیلم پول نگرفته. و اتفاقا این نکته مهمیه، یعنی تهیه کننده یه جوانی، حالا از خودش پول گذاشته، یه بخشی بخششو هم شریک شده، جذب کرده و رفته یه فیلم عشقی ساخته. این فیلم باید حمایت بشه. خیلی خوبه. نه واقعا این نکته مهمی است، چون خیلی از فیلم سازا میگن مثلا ما مستقل ساختیم، اما میبینیم که نه، در پشت صحنه مورد حمایت قرار گرفتن، یک بگونه بودجه فیلم رو تامین کردن. ولی اینکه یک فردی به طور مستقل سرمایه گذاری بکنه بعد به امید اکرام باشه که بازگشت سرمایه داشته باشه، خب خیلی سخته. من از این لحاظ امیدوارم که فیلم شما فروش بکنه، بازگشت خوبی داشته باشه، بازگشت سرمایه که دوباره آقای حضرتی بتونن بیان با شما کار بکنن. فیلم دیگه، فیلم آبرومند دیگه. خب در مورد بازیگر میخواید بخشای از فیلم آماده است اون رو ببینیم؟ خب بله، میگن بخشای از فیلم شما آماده است، اجازه میدید بینندگان اون رو ببینن و دوباره با هم گفتگو کنیم.
بارونی گرفی و همونطوری که تو همیشه میگفتی این دومه اسب آش گوشت احمد آقا حرف نداره. اگه آش دلت میخواست میگفت خودم برات بار بذارم. دیر کردی زنم هزارا رفت سر میشه. باشه همیشه میگی اگه یه وانت داشتم پشتش مینوشتم دریای غم ساحل ندارم، اینکه مینوشتم به تو حاصلی ندارد غم روزگار گفتن. نه اینا رو دیگه دوست ندارم، غم داره توشون. و بعد چی بنویسم؟ مثلا بنویس برگرد خونه منتظرم. رفتم اداره کار نامه دادم، گفتم میتونی برگردی کارخونه. کی از اونجا اومدی بیرون؟ سه روز پیش اومدم، پرونده ما بستن گفتم میتونی بری. اومدم هفت برای سینمای ایران. خب دو بازیگر آقا و دو بازیگر خانوم هم که در مورد اول سعید قاخانی صحبت کنیم. سعید قاخانی همیشه ما او رو در فیلم های مثلا طنز میدیدیم، اما تو فیلم شما و تو اونجا که خبر دارم چند فیلم دیگه تو جشنواره هست شخصیتش خیلی متفاوت میشه. اینجا هم که دیدیم بسیار پر ابهت و خیلی جذاب و قدرتمند و یه شخصیت خیلی جدیدی داره سعید آقاخانی وارد سینما میشه. در واقع کاراکتری است که به هر حال کمی تلخه چون یک سال زندان بوده و کاراکتر تنهایی است و این کاراکتر سپرده شد به سعید آقاخانی. کمی شاید غیر عادی به نظر بیاد برای بازیگری که اساساً کمدی بازی کرده و کمدی ساخته. یه مقدار این ترس این وجود داره که نکنه تماشاگر مثلا این شخصیت رو نپذیره. وقتی من فیلمو دیدم واقعا از بازی جذاب سعید آقاخانی خیلی لذت بردم. اصلا دیگه سعید آقاخانی گذشته رو گذاشتم کنار با این فیلم شما. به نظرم میاد که خود آقاخانی هم به این اعتقاد داره و در واقع دیگه با سعید آقاخانی تازه ای روبرو هستیم و من خیلی از انتخابی که کردیم راضیم. به نظرم میاد که سعید آقاخانی سر صحنه به شدت منضبط بود، به شدت متمرکز بود، به شدت حواسش جمع بود و خیلی دقیق بود و به همین خاطر با کمترین برداشت ها یعنی واقعا سعید آقاخانی یه برداشت دو برداشت ما پلان های آقاخانی رو فیلم برداری میکردیم. خب خودش هم چون کارگردان هست به هر حال این خیلی کمک هم میکنه البته ده. و به نظرم اومد که هم عشق در اومد هم تلخیه در اومد و هم باورش کردیم به عنوان یه کارگر، هم باورش کردیم به عنوان که یه سال زندان بوده. من خیلی دوست داشتم. سکوت میکنه، در سکوت خودش خیلی حرفا داره، چشم فوق‌العاده‌ای داره، بازیایی که با مردمکش میکنه فوق‌العاده، صدای خیلی خوب، تغییراتی که تو میمیک صورتش میده از خنده به یه جور عبوسی یا برعکس به نظرم فوق‌العاده در اومده. نگرانی‌هاش بله. خیلی خوب شد. قصه هاش اصلا لحظاتی که فکر میکنه به گذشته برمیگرد. خب شما هم در انتخاب سعید آقاخانی مشارکت داشتین؟ با اصولا همه تیم و یک گروه مشورتی داشتیم که من بودم، فرزاد متمم بود و دو سه نفر از عوامل پشت صحنه که رو همه عوامل
نظر میدادیم و مشورتی به نتیجه میرسیدیم. خب ما بازیگر نادر فلاح و خانم حجار و میترا حجار، ساره بیات و نادر فلاح، نام بازیگرها خیلی خوب. خب خسته نباشید آقای مطمئن، امیدوارم که فیلمتون فیلم خوبی در بیاد. احتمال میدید جایزه بگیره یا نه؟ نمیدونم دیگه، در واقع رأی هیئت داورانه. درست. من 9 تا فیلم ساختم، هیچ وقت بهم جایزه ندادن. الان اگر بهم بدن میگیرم. خیلی خوب، مبارکتون باشه. ما هم خوشحال میشیم. بعدم نمیاد که بهم جایزه بدن، ولی نهایتاً رأی هیئت داوران مهمه و در واقع همه ما تابع همون رأی. خیلی عالی، سپاسگزارم آقای مطمئن، براتون آرزوی موفقیت دارم. خوشحالم که میشم. همچنین متشکرم آقای عزتی، سپاسگزار. سلام به پدر گرامی هم برسونید. بعد برنامه دیگرمون رونمایی از فیلم شماست که امروز مراسمش برگزار شده، زمین بینندگان اون رو ببینن و من با شما هم خداحافظی بکنم. خوشحالم که یه بار دیگه در جلسات پرسش و پاسخ در جشنواره فجر در خدمت دوستانم. خودم اصلا تو ذهنم نمی گنجید که یعنی یه روزی همچین نقشی بهم پیشنهاد بشه. خب چون قبلا کارهایی که کرده بودم همه کمدی بود. اول تشکر ویژه بکنم از عوامل اصلی این فیلم، از اون چه ساره بیات، سعید آقاخانی، ایرج شهزادی، میثم کاهد و قطعاً هیچ فکر نمی‌کنم هیچ شروعی بهتر از این باشه که آدم فیلم اولش رو با فرزاد مطمئن کار کنه. این دومین تجربه کاری من با آقای مطمئن بود. بیشتر از اولی به نظرم لذت بخش‌تر، برای اینکه خیلی چیزهای دیگه ای داشت حداقل توی بخش کار خودم. خیلی ممنونم که فیلمو دیدین، اومدین و باعث میشید که ما دیده بشیم. مرسی.